این ویدیو مربوط میشه به اکسیر جادویی کندالینی که قراره براتون شرح بدم چجوری بسازیدش و چجوری مصرفش کنید. عزیزان، در ویدیوی قبلی تحت عنوان اکسیر 7 چاکرا من چاشنی ها و ادویه های مخصوص هر چاکرا رو براتون توضیح دادم که آیا گرمن، سردن، خشکن یا تر هستن و دوباره نمیشه در این ویدیو اونها رو تکرار کرد. با توجه به اینکه در این ویدیو یعنی برای توضیح اکسیر جادویی کندالینی نیاز هست که اون ادویه ها یا اون چاشنی ها رو بشناسید، ازتون تقاضا میکنم ویدیوی قبلی رو ببینید. برای منظور میتونید خیلی راحت به صفحه اول کانال مراجعه کنید و در قسمت ویدیوها میتونید ویدیوی قبلی رو ببینید. با این وجود من لینکش رو درون دیسکریپشن میذارم، میتونید برید در درون دیسکریپشن زیر همین ویدیو روی لینک کلیک کنید و به اون ویدیو یعنی ویدیوی اکسیر 7 چاکرا مراجعه کنید. عزیزانی بودن که سوالاتی کرده بودن در ویدیوی قبلی، من سعی میکنم در این ویدیو پاسخ اون سوالها رو بدم. عزیزان، این ویدیو طوری هست که نتیجه نهایی ویدیو معمولا در آخر ویدیوها توضیح داده میشه، پس لازمه که ویدیوها رو تا انتها ببینید. یک سری ناگفته ها در آخر ویدیو گفته میشه که اگر آخر ویدیو رو نبینید اون آموزش براتون ناقص خواهد بود. پس لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشید. عزیزان، من خیلی سریع میرم سراغ توضیح مخروط اکسیرمون. قبلا در ویدیوی قبلی براتون توضیح دادم، اینجا خیلی سریع و خلاصه توضیح میدم و رد میشم. چاشنی یا ادویه مخصوص چاکرای ریشه زنجبیل هست. چاشنی یا ادویه مخصوص چاکرای خاجی، چاکرای سواتیستانا، دارچین هست. چاشنی یا ادویه مخصوص چاکرای ناف، چاکرای مانیپورا، زرچوبه هستش. مخصوص چاکرای قلب، هل سبز پوست شده هستش. مخصوص چاکرای گلو، نعنای خوش یا مریم گلی هست که هر کدامشون در دسترستون بود. البته در طب اسلامی ایرانی نعنای خوش رو گرم و خشک میدونن، ولی در طب شرقی، طب یوگا یا آیورودا، از نعنای خوش به عنوان یک خنک کننده یاد میبرن. اگر بدنتون به گرمی زیاد عادت نداره، سعی کنید به جای مریم گلی از نعنای خشک استفاده کنید. و اما چاشنی یا ادویه مخصوص چاکرای آژنا، چاکرای چشم سوم، زعفران هستش. اون رو هم به مقدار بسیار کمی باید استفاده کنید. طبع زعفران هم گرمه. و اما برای چاکرای تاج 2 عنصر ذکر شده. یکی کندر هست یا پودر کندر و یکی هم چوب صندل سفید. کندر هم گرمه. در طب آیورودا و طب یوگا توصیه شده که بیشتر از چوب صندل سفید که سرد و مرطوب هست استفاده کنید که مقداری از گرمای که به سر میرسه کاهش داده بشه. حالا عزیزان، میریم به مقدار مصرفی هر کدوم برای یک هفته. اگر میخواید بیشتر، مثلا 3 هفته 4 هفته مصرفتون رو آماده کنید، به همون مقدار اون رو بیشتر کنید. من برای 1 هفته برای شما توضیح میدم. اگر میخواید مثلا برای 3 هفته تهیه‌اش کنید، 3 برابرش کنید. عزیزان، برای 3 چاکرای پایینی، چاکرای ریشه، چاکرای خاجی و ناف، ما از قاشق غذاخوری استفاده میکنیم.
برای چاکرای ریشه 1.5 قاشق غذاخوری زنجبیل باید استفاده بشه، پودر زنجبیل. بعد برای چاکرای دوم، چاکرای خاجی، 1 قاشق دارچین، پودر دارچین باید به مخلوط قبلی اضافه بشه. برای چاکرای ناف 2 قاشق غذاخوری زردچوبه باید استفاده کنید، این رو هم به مخلوط قبلی اضافه کنید. برای چاکرای قلب به اندازه 1 نخود هل سبز پوست شده باید استفاده کنید، این رو هم به مخلوط قبلی اضافه کنید. برای چاکرای گلو 1 قاشق چایخوری نعنای خشک یا نصف قاشق چایخوری مریم گلی باید به مخلوط قبلی اضافه کنید. و اما برای چاکرای آژنا باید به اندازه تک قاشق یا به اندازه 1 نخود زعفران پوست شده به مخلوط قبلی اضافه کنید. و اما برای چاکرای تاج باید به اندازه 1 نخود پودر کندر یا پودر چوب صندل سفید، هر کدوم که تشخیص دادید برای مزاجتون بهتره، به مخلوط قبلی اضافه کنید. الان شما عزیزان به اندازه مصرف 1 هفته اکسیر جادویی کندالینی رو در اختیار دارید. به صورت خشک نمیشه استفادهش کرد، طبیعیه. برای اینکه اون رو به صورت یک اکسیر در بیاریم نیاز به شیر بادام داریم. توضیح شیر بادام رو در ویدیوهای قبلی گفتم، اینجا به صورت خلاصه سریع میگم رد میشم. باید حدوداً 5 عدد بادام رو برای مصرف 1 وعده بندازید توی آب گرم و بذارید 10 ساعت بمونه تا خوب نرم بشه. بعد از 10 ساعت این بادوم ها رو پوست میکنید، اون پوست قهوه‌ای روشون رو جدا میکنید و مابقی رو خوب میشورید. بعد با 1 فنجان آب مخلوطش میکنید، میریزیدش توی همزن یا آسیاب که خوب هم زده بشه. میخوام یه شیره بادام استخراج کنیم ازش. هنگامی که خوب هم زده شد اون رو میتونید از صافی عبورش بدید یا از یک پارچه سفید تمیز عبورش بدید تا اکسیر بادام، شیر بادام لطیف برای شما استخراج بشه. پس الان شما مخلوط 7 چاشنی رو دارید برای مصرف 1 هفتهتون، شیر بادام برای مصرف 1 وعدهتون دارید. حالا برای اینکه اینها رو با هم مخلوط کنید 1 فنجان شیر بادام رو داغ کنید به حد جوش برسه. بعد عزیزان برای مصرف 1 وعده 1 قاشق چایخوری از اون مخلوط 7 چاشنی رو بریزید توی شیر بادام داغ و بذارید 5 دقیقه دم بکشه. بعد از اون میتونید نوش جانش کنید. برای طعم و مزه بهتر میتونید 1 قاشق غذاخوری یا 1 قاشق چایخوری، انتخاب خودتونه، عسل یا شیره خرما بهش اضافه کنید تا هم طبعش گرمتر بشه هم لطیفتر بشه و خوشمزه تر بشه. عزیزان بهترین زمان مصرف این اکسیر که از شیر بادام و 1 قاشق چایخوری از مخلوط 7 چاشنی تهیه کردید صبح هنگام ناشتاست و یا شب قبل از مدیتیشن. این رو انجام بدید تا کندالینیتون بیدار بشه. عزیزان ترکیب این اکسیر طوریه که روی تک تک چاکراها اثر میذاره. توی ویدیوی قبلی براتون شرح دادم هر چاکرا ادویه یا چاشنی مخصوص خودش رو داره
که ما در این اکسیر کندالینی از تمام اونها استفاده کردیم و اکسیر کندالینی رو ساختیم. خیلی راحت میتونید این اکسیر رو نوش جان کنید و بذارید تا در بدنتون فعل و انفعالات اتفاق بیفته. اما عزیزان پیشنهاد میکنم در اون 1 هفته سعی کنید به انتخاب خودتون از پلیلیست کندالینی برای هر چاکرا یک تمرین نمونه رو انتخاب کنید، هر کدوم که باش سازگارید. من خودم پیشنهاد میکنم کریای 3 ضربی رو انتخاب کنید برای تمام چاکراها و هنگامی که این اکسیر رو مینوشید باش این تمرین کریای 3 ضربی رو برای تک تک چاکرا انجام بدید. یعنی هنگامی که اکسیر رو مینوشید بعد از نیم ساعت شروع کنید با چاکرای ریشه به مدت 3 دقیقه چاکرای ریشه رو تمرین کریای 3 ضربیش انجام بدید. بعد برید سراغ چاکرای خاجی و به همین ترتیب بالا برید تا به چاکرای تاج برسید. عزیزان این اکسیر واقعا جادوییه. این رو من از متون مقدس یوگی ها استخراجش کردم و خیلی سفارش شده که در معابد برای بیداری کندالینی از این اکسیر استفاده بشه. چیزی بود که میتونستم در اختیار شما قرار بدم. امیدوارم ازش استفاده کنید و نهایت استفاده را از اون ببرید. از این که تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.